زهد رو شهید مطهری و دیگران تعریف میکردن، میفهمدن معنای ندار بودن نیست، به معنای دل بریدن است، دل ندادن است، مستقل بودن است. تمام سیر و سلوک ما به سوی این بریدن است. ببینید اگه شما دقت کنید تو امتحانهای الهی هر روز اینو میبینید، خدا دائما داره ما رو امتحان میکنه که ما رو به مرتبه ای از استقلال برسونه. تا حالا چی برات مهم بوده؟ اینقدر پاشو میذاره امتحانهای الهی، پاشونو میذارن رو دوم آدم که آدم از این دومه ببره، بابا خلاص ولمون کن. یه دفعه میبینی افرداش پا رو گذاشته امتحانات الهی روی دوم دیگری، آقا ولمون کن تو رو خدا، اینقدر نگه میداره از اینم ببردی، مستقل که شدی آنن دوم دیگه ول نمیکنه. خدایا ما را از هر چیزی میبری آروم ببر. من چه دعایی کنم شما نظرتون چیه؟ خدایا ما را از چیزی نبر بگم گوش نمیده، میخوای بگم آخه خیلی سخت دل بریدن. سخت‌ترینش اینه که همه رو یه جا بخواد ببره موقع جان دادن، بعد هی اونجا میخوای دست و پا بزنی. من که گفتم قبلا یکی یکی ببر، یعنی هیچی خدایا نمیخوایی در این دنیا بدهی، میفهمد اتفاقا همه چیز به تو میدهم، تو ببر. بحث سر استقلال توست، بحث سر دارا بودن تو نیست، داشته باش، مستقل از آن باش. خدایا ما به یک چیزهایی وابسته، ما را از آن نبرو. فکر رو گوش میده، یعنی هیچی خدایا نمیخواهی در این دنیا بدهی، میفهمد اتفاقا همه چیز به تو میدن، تو ببر. بحث سر دارا بودن تو نیست، داشته باش، مستقل از آن باش.